خب بالاخره 4 تیر رسید و مایکروسافت ویندوز 11 رو به صورت رسمی عرضه کرد. از یک هفته قبل یه نسخه از ویندوز 11 درز کرده بود به بیرون، اصطلاحاً لیک شده بود و خیلیاتون اون رو نصب کردید و خیلی هم نصبش نکردید و میخواید ببینید که مراحل نصبش چجوریه. حالا یا روی سیستم خودتون بخواید نصب کنید یا اینکه فقط تجربه کنید ببینید که چجوریه و کلا با این مراحل و پروسه نصبش آشنا بشید. امروز تو این ویدیو قراره براتون ویندوز 11 رو نصب کنم، در رابطه با اینکه از کجا میتونید دانلودش بکنید، چجوری باید نصبش کنید، چه پیش نیازایی داره صحبت کنیم. البته ویدیو پیش نیازهاش که یه ذره طولانی تر هست و براش یه ویدیو جداگونه میسازم و بعد از این ویدیو منتشر میشه. اگه دوست دارید مراحل نصب رو ببینید و یاد بگیرید که چجوری میتونید اون رو توی سیستمتون یا روی ماشین مجازی نصب کنید، با من همراه باشید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتره و همونجوری که گفتم امروز قراره ویندوز 11 رو با همدیگه نصب کنیم و با پروسه نصبش آشنا بشیم. حتما در جریانید. حدوداً یک هفته پیش یه نسخه از ویندوز 11 که نسخه غیر رسمی هست، اصطلاحاً درز کرد، اومد بیرون. یه مقداری از امکانات ویندوز 11 که پیروز توی سمینار معرفی شد رو توی اون ویندوز میتونیم ببینیم. یه منو استارت تغییر کرده، یه تغییرات کوچولو دیگه هم هست، ولی مقدار خیلی زیادی از تغییراتی که مایکروسافت گفت که توی ویندوز اضافه کرده اصلا توی این بیلدی که لو رفته نیستش. کاملا هم قابل پیش بینی بود که این ویندوزی که لو رفته ویندوز اصلی نباشه، به خاطر اینکه 3-4 تا از تغییرات مثل استور که مطمئن بودیم قراره تغییر کنه توی این بیلد تغییر نکرده بود. ولی امروز میخوایم بریم همین بیلدی که تغییر نکرده رو با هم نصب کنیم و با مراحل نصب و روش نصب آشنا بشیم. مایکروسافت از حدوداً یک هفته دیگه نسخه اینسایدر ویندوز رو برای اینسایدراش ارائه میده، یعنی یه نسخه بتا میده بیرون که دیولپرها و اینسایدرها نصب بکنن و ایراداتش رو شروع کنن برطرف کردن تا اینکه آخر پاییز بخواد نسخه اصلی رو ارائه بده که حالا در مورد اونم صحبت میکنیم. اگر به هر دلیلی این نسخه اینسایدر تفاوت زیادی داشت، من برای اون هم ویدیو جداگونه میسازم، وگرنه صبر میکنیم تا نسخه اصلی که آخر پاییز باشه آفیشیال عرضه بشه و اون وقت یه دونه ویدیو کامل دیگه از مراحل نصب و بقیه چیزا براتون میسازم. ولی احتمالاً هیچ فرقی نخواهد کرد و همین نسخه ویندوزی که الان یاد میگیریم نصب کنیم رو شما تا آخر میتونید نصب کنید. خب سرتون رو درد نرم، بریم دونه دونه جواب سوالاتتون رو اول بدم و بعد بریم نصب ویندوز رو انجام بدیم. سوال اولی که خیلی زیاد ازم پرسید توی کامنت ها اینه که چرا وقتی من ویندوزمو میزنم آپدیت نمیاد ویندوز 11، از کجا بگیریم، چجوری نصبش بکنیم، چرا آپدیت نمیشه، کی میتونیم آپگرید کنیم. اول از همه این اخطار رو بهتون بدم، این نسخه ای از ویندوز 11 که لو رفته نسخه غیر رسمیه، دست یکی از کارمندا یا از یه جایی در رفته و اصلا نباید شما اینو روی سیستم اصلیتون نصب کنید. درسته که یوتیوبرهای خارجی ایرانی نصبش کردن، تست کردیم، حتی بازی روش ریختن و دیدن چقدر خوب جواب میده، ولی نسخه رسمی نیست. این نسخه آن آفیشیاله. شاید واقعا داخلش یه دونه رنسامور داشته باشه و ما نمیدونیم. به هیچ عنوان روی سیستم اصلیتون جایی که فایل دارید یا هر چیزی اینو نصب نکنید. همین الانم توی ویدیو میبینید که من بهتون یاد میدم این رو توی هایپر-وی نصب کنید، برای اینکه من نمیخوام سیستم اصلیم دچار مشکل بشه. یه سیستم کاملا ایزوله دارم نصب میکنم که دسترسی دیگه‌ای هم نداشته باشه. پس به هیچ عنوان توصیه نمیشه که الان شما روی کامپیوتر اصلیتون ویندوز 11 رو نصب کنید و اصلا نمیتونی آپگرید کنی، اصلا آپگریدی واسش نمیاد. مایکروسافت گفته تا سال 2025 ویندوز 10 رو پشتیبانی میکنه و به کسایی که سیستمشون پیش نیاز لازم رو داشته باشه که من براش ویدیو جداگونه میسازم، از آخر امسال و اوایل 2022 پیشنهاد میده که تو میتونی آپگرید کنی بیای رو ویندوز 11، وگرنه هنوز خبری نیست، کسی نباید بتونه اصلا آپگرید بکنه. صبر کنید نسخه اصلی بیاد، اون وقت میریم نسخه اصلی رو نصب میکنیم و از اون استفاده بکنید. هنوز خیلی زوده حتی واسه قضاوت کردنش و اینکه انقدر هول نباشیم که آی نصبش کنم، امکان داره واقعا این نسخه خطرناک باشه. ولی حالا من آخر ویدیو هم دوباره میگم، ولی اگر دوست دارید که نصبش بکنید، فایل ایزو رو بهتون میگم چجوری دانلود کنید، توی یک محیط مجازی نصب کنید و تست انجام بدید. سوال مهم بعدی اینه که فایل ایزو رو از کجا بیارم. من خودم واسه اینکه مطمئن بشم فایل‌های ایزویی که توی سطح اینترنت هست همشون یکی هستن یا تغییرات دارن، 3 تا فایل ایزو از 3 جای مختلف دانلود کردم. اولین جایی که دانلود کردم یکی از این سایت‌های خارجی
ببین ماجرا این بودش که اولین جایی که لو رفت گذاشتنش روی یه دونه گوگل درایو، بعد انقدر دانلود شد گوگل اونو بست و مایکروسافت دنبالش افتاد که این رو ببنده، ولی از یه جای دیگه انقدر زیاد شد که مایکروسافت هم دیگه نتونست کاری بکنه و بیخیال شد. اگه سرچ بکنید ویندوز 11 لیکت آیسو یا ISO واسهتون میاره، یا علاوه لینک میاره که میتونید ازشون دانلود بکنید. منم اگه نسخه به درد بخوری رو تونستم پیدا بکنم دوباره لینکشو میذارم، چون اونی که من ازش دانلود کردم برداشتش، مایکروسافت جلو اون گرفت و بسته شد. ولی اگه لینک دیگه ای پیدا کردم پایین واسهتون میذارم. این راه اول. راه دوم توی تورنت هست، خیلی راحت میتونید از تورنت دانلود کنید. من اون نسخه رو دانلود کردم، از تورنت هم دانلود کردم و اگه تو ایران هستید سایت صاف 98 نسخه لیک شده رو گذاشت و اکتیویتورش رو هم گذاشت، میتونید از همون طریق هم اکتیوش بکنید. پس اگه تو ایران هستید صاف 98 راحت ترین راه، حالا سایت های دیگه هم شاید گذاشته باشن، وگرنه از تورنت یا سایت های خارجی سرچ بکنید به راحتی میتونید پیدا کنید. میمونه بحث اکتیو کردن. همون جوری که ویندوز 10 رو اکتیو میکردید ویندوز 11 رو هم اکتیو کنید، هیچ فرقی نمیکنه، روی این نسخه همون اکتیویتورها جواب میده. حالا منتظر باید بشیم نسخه اصلی که بیاد برادران چین و روس و هند واسه همون اکتیویتورش رو بسازن. پس این از اینکه فایل ایزو رو از کجا بیارید و بتونید دانلودش بکنید. من دیگه اینجا نمیتونم نشونتون بدم، خودتون میتونید یه سرچ بکنید راحت پیداش بکنید. ولی نکته مهم دیگه اینه که چجوری مطمئن بشم این فایل سالمه؟ آیا کسی اومده این وسط فایل رو تغییر داده؟ من قبلا یه ویدیو اینجا ساختم بهتون گفتم چرا باید وقتی یه فایلی رو دانلود میکنید برید هشش رو چک بکنید تا مطمئن بشید اون فایل سالمه و مشکلی براش ایجاد نشده، رنساموری توش اضافه نشده یا هر چیزی. اول ویدیو توضیح دادم چون این فایل درز پیدا کرده مایکروسافت هشش رو اعلام نکرده که ما بدونیم دقیقاً هشش چیه. ولی من این سه تا فایلی که گرفتم و از جاهایی که خارجی، از ویدیوهای خارجی هم که دیدم، هشش رو براتون مینویسم توی ادامه، تمام هش های ممکن رو مینویسم و از طریق اون ویدیو میتونید هشی که فایلی که دانلود میکنید رو با این هش فایلی که من نوشتم چک کنید و مطمئن بشید که فایلتون سالمه. حالا من میخوام برم نصبم انجام بدم. گفتم من از هایپر وی استفاده میکنم، مراحل ساختش رو بهتون نشون میدم سریع، ولی توضیح نمیدم به خاطر اینکه قبلا براش ویدیو ساختم کامل، دارم دوره هایپر وی رو برگزار میکنم. اگه دوست داشتید میتونید اون دوره رو با من ببینید. روی وی ام ور تست شده جواب میده، روی ویرچوال باکس تست شده جواب میده، ولی من دیگه اونجا این کارو نمیکنم چون من هایپر وی دارم، از هایپر وی استفاده میکنم. در مورد مشخصات نصب، مایکروسافت گفته 4 گیگابایت رم میخواد و پیشنهاد میکنم شما هم 4 گیگابایت رم بهش بدید. اگه داریم ماشین مجازی میسازید به هایپر وی حتما باید G2 بسازید و سکیور بوت فعال باشه و روی گزینه ویندوز باشه تا بتونید نصبتون رو انجام بدید. و همین، بریم با هم دیگه شروع کنیم نصبش رو ببینیم و من اونجا بیشتر واسهتون توضیح میدم. سعی میکنم بگم که حالا هر جاش چه اتفاقی داره میفته. مراحل نصب خیلی شبیه ویندوز 10 ولی خیلی خوشگل‌تر شده. بریم با هم دیگه ببینیم. خب همونجوری که گفتم من این ماشین مجازی میسازم، اسمش رو میذارم وین 11 به خاطر اینکه ویندوز 11 دارم و جنریشن 2 باید باشه حتما. اینجا مقدار رمی که میخواید رو میتونید بهش بدید. من 8192 8 گیگ رم بهش میدم واسه اینکه رم دارم، شما شاید مجبور شید کمتر بدید. فعلا کارت شبکه بهش اختصاص نمیدم. هارد دیسکش هم همینجا بسازه. میگه که فایل ایزو رو بهم میدی یا نه، میگم بله. اینم فایل ایزو. next و finish و بعد ماشینم رو روشن میکنم. خب همونجور که میبینید اینجا لوگو عوض شده، لوگو ویندوز 11. next رو میزنم. اینجا لوگو هنوز عوض نشده، این هم معلومه که آقا نسخه اصلی نبوده، آفیشیال نبوده. اینستال رو میزنم. اینجا میگم که پروداکت کی ندارم. نسخه‌ای که میتونید نصب بکنید رو اینجا انتخاب کنید. پیشنهاد میکنم نسخه پرو رو انتخاب کنید و انش هم نه. اینجا توضیحات رو میبینیم فرق کرده، سکشن 11 شده اینجا اسمش. کاستم رو میزنم. یه هارد 127 گیگ دارم که میگم کلش رو فرمت کن و پارچه بندی کن و میزنم نصب شه. تا اینجا هیچ فرقی با ویندوز 10 نداشت، فقط در حد چند تا لوگو و ثبت میکنم تا نصب تموم شه. خب همونجور که میبینید تغییر کرده و لوگوی جدید داره میاد، قیافه جدید رو داریم میبینیم.
اون صفحات بیروح عوض شده و مایکروسافت ذره خوشگلش کرده این صفحاتو. اینجا باید کشورتون رو انتخاب کنید. میذارم هم یونایتد استیت باشه، یس رو میزنم. ببینید این لوگو الان میره عوض میشه. زبان کیبوردتون رو انتخاب میکنید. اگه زبان دومی میخواید اضافه کنید از اینجا میتونید اضافه کنید. مثلا میخواید زبان فارسی اضافه کنید که من اضافه میکنم. خود زبان فارسی چند تا کیبورد مختلف میشه واسش بذارید. همین پرشین از همه برای ما استانداردتره. نگاه کنید به زبان طراحی نگاه کنید. زبان طراحی جدید مایکروسافت فلوئنت دیزاین سیستم بهش میگن. تشکیل شده از عمق، حرکت، نور و رنگ. خب اینجا من مخصوصا اینترنت رو وصل نکردم که اینجا نخواد بره چک بکنه و بگی که حتما بیا مایکروسافت اکانت بساز. میگم آقا I do not have internet. بعد میگه که برو اینترنت رو وصل کن و فلان. میگم نه آقا ندارم فعلا لیمیتد ستاپ برام، برو جلو. پسورد، من پسورد فعلا نمیذارم. شما میتونید اگه چیزی خواستید بزنید. اگه پسورد بذارید بهتون میگه که سوال امنیتی و این چیزا رو هم بذارید که من اونا رو که نمیخواستم. اینجا در رابطه با پرایوسیه که چه چیزایی رو به مایکروسافت اجازه میدی برات چک بکنه. میگه ادورتایز آیدی تو بتونم چک بکنم، نتونم مثلا بقیه چیزا. من همیشه همه رو آف میکنم، هیچی رو نمیخوام بتونه چک بکنه. و دقت کنید وقتی آف میکنی اینا میشن نو. اینجا دیاگنوستیک دیتا میشه ریکوایرد اونلی. اینو دیگه نمیشه از این کمتر کرد. میگه اون چیزایی که واجب هست و خودم از روی سیستمت میخونم. میگم باشه اوکی، حداقل چیزایی که میتونستم خاموش کردم کمتر جاسوسیم انجام بشه. اکسپت. راستی من دارم یک سری ویدیو کامل در رابطه با ویندوز 11 میسازم. اگه دوست دارید همه ترفنده و چیزایی که انگلیسی زبان ها در رابطه با ویندوز 11 تولید میکنن و نمیتونید اونا رو ببینید رو پیدا بکنید و ببینید، من همه رو جمع آوری میکنم و ویدیو به زبان شیرین فارسی واسهتون درست میکنم. اگر دوست دارید این محتوا و به دردتون میخوره حتما کانال من رو سابسکرایب داشته باشید. این پلیلیست ویندوز 11 رو هم اگه دوست داشتید میتونید هر چند وقتی واسه سر بزنید که متوجه بشید چه ویدیوهای جدیدی در رابطه‌اش ساختم. همین الان حدوداً 7-8 تا ویدیو براش آماده کردم که در رابطه با نکته‌های مختلف ویندوز 11 و مطمئنم که خوشتون میاد. قبل از اینکه ویندوز 11 بیاد ما داریم آموزشش رو میسازیم و کی تا این کارو کرده. بریم با هم دیگه شروع کنیم. سابسکرایب یادتون نره. خیلی خوشحالم میکنید اگه ویدیو رو واسه دوستانتون هم بفرستید و اونها رو هم دعوت کنید که به جامعه 4 کامپیوتر ملحق بشن. اینجا بهمون میگه که چند دقیقه طول میکشه تا بالا بیاد. خب یکی از بزرگترین مزیتایی که شما از هایپر وی استفاده کنید اینه که از قبل هماهنگساز درایورها توش نصبه. کافیه فقط بیاید منوی ویو فول اسکرین مود رو بزنید، این براتون فول اسکرین میشه و وقتی ویندوز بیاد بالا کاراشو انجام بده واقعا یه صفحه فول اسکرین کامل رو میتونید ببینید و دیگه نیازی نیست با صفحه کوچیک کار کنید. الان صفحه کوچیکه ولی وقتی بیاد بالا و میتونم این رو راحت فول اسکرینش بکنم با تغییر رزولوشنش. خب همونجور که میبینید ویندوز اومد بالا. این پنجره رو اگه فقط با هایپر وی باشید میبینید. نگاه کنید این همون چیزیه که گفتم. اگه من اینجا فول اسکرین رو انجام بدم صفحه من توی حالت فول اسکرین بالا میاد و من میتونم از ویندوزم اینجا اینجوری استفاده کنم. خب این گزینه‌ها رو که نمیبینید به خاطر اینکه هنوز اینترنت نره. به محض اینکه کارت شبکه‌ای بهش اضافه بکنم اینترنتش وصل میشه. بذارید این کارم با هم دیگه انجام بدم ببینیم. صفحه رو کوچیک میکنم، میام از منوی فایل ستینگ، نتورک ادپترم رو تغییر میدم میذارم روی کارت شبکه‌ام و یه بار دیگه صفحه‌مو فول اسکرین میکنم. میبینید که فول اسکرین شد و اینجا هم کارت شبکه‌ام وصل شده. این گزینه‌ام کم کم میاد. یه بار ببندم و باز بکنم این گزینه‌ام هم میاد و مشکل حل میشه. پس این از مراحل نصب واقعا چیز خاصی نداشت. شما میتونید به راحتی تو خودتون خونه نصب بکنید. پیشنهادم قطعا اینه که روی محیط مجازی نصبش بکنید و به هیچ عنوان روی سیستم واقعیتون نصبش نکنید. خب اینم از این. دیدید که چقدر راحت تونستیم نصبش کنیم. واقعا مراحل نصب فرقی با ویندوز 10 نداره ولی فقط یه ذره اون مینی ستاپ نهایی تغییر کرده که با هم دیگه دیدیمش. یه نکته تکمیلی بگم، اگه میخواید روی سیستم فیزیکی نصبش بکنید که بازم میگم توصیه نمی‌کنم این کارو بکنید مگر اینکه یه سیستمی برای
تست و اینجور چیزا کنار گذاشتید، حتما باید TPM 2 داشته باشید، 4 گیگ رم داشته باشید. بعدم یه ویدیو جداگونه میسازم کامل این قضیه رو توضیح میدم، نحوه فعال کردن TPM روی سیستماتون، این که چجوری بفهمید، همه اینا رو میگم. ولی نکته مهم اینه که اگه خواستید نصب کنید میتونید از فلش استفاده بکنید، فایل ایزو رو بریزید روی فلش و نصب کنید. من قبلا 2 تا ویدیو دارم، یه ویدیو یاد دادم چجوری با نرم افزار روفس فلشتون رو بوتیبل کنید و نصب کنید، همین روش روش جواب میده و کار میکنه. یه دیگه اینه که توی ونتوی بندازیدش. توی ونتوی من تست نکردم، گفتم من رو سیستم فیزیکی تست نکردم، ولی احتمالا رو ونتوی هنوز ساپورت نمیشه، چون ونتوی باید بیاد تغییراتی بده تا این رو بتونه نصب بکنه. پس فعلا اگر خواستید تست کنید حتما باید از فلش روفس استفاده کنید، یا حالا نرم افزار دیگری که فلشتون رو براتون بوتیبل میکنن. فایل ایزو رو بهش میدید، فلش رو بهش میدید، بوتیبل میکنه، تحویلتون میده و میتونید از اون استفاده کنید. اون آموزش رو ببینید، میبینید که چجوری میتونید این کار رو انجام بدید. فکر کنم حرف دیگه نیست، هر چیزی که میخواستم بگم و گفتم. امیدوارم که ویدیو رو ببینید، بتونید شما هم نصب کنید. اگر دوست دارید به عنوان تست، حتما پیشنهاد میکنم اگه خوره این کار دوست دارید بشه، اگه دوست دارید یاد بگیرید، توی محیط هایپر وی، محیط ویرچوال این تست رو انجام بدید. تجربه خوبیه واسه یاد گرفتن و واسه کار کردن باش. قبل از اینکه سیستم بیاد میتونید باش کار کنید. امیدوارم نموزش به درتون خورده باشه. من اردشیر کاوینی هستم، اینجا چهارراه کامپیوتر. لایک و کامنت و سابسکرایب و فالو یادتون نره. مرسی، فعلا خدا نگهدار.